با درودهای گرم و سپاسهای بسیار زیاد به شما شنوندگان و بینندگان نازنین، امروز 14 آبان 1402 برابر با 5 نوامبر 2023، من مهناز قزلو بار دیگر با برنامه از سری برنامه های نگرش امروز با شما هستم، با موضوع دیوان انگاری یا پروژه در واقع مجنون انگاری مخالفان سیاسی و مدنی. و مهمانان عزیزمون خانم فائزه حاجی حسن، دکترای حقوق، خانم فروغ شیخ الاسلامی، وکیل دادگستری، و خانم سبا لاله روان، تحلیلگر سیاسی هستن. اما قبل از اینکه به مهمانان عزیز این برنامه برگردم و به اونها خوش آمد بگم، گزارشی رو با هم ببینیم. یکی از روش‌های سرکوب مخالفان و منتقدین سیاسی در دوران نازی‌ها، القای این باور توسط دستگاه امنیت آلمان بود که کشتن بیماران روانی برای پایان دادن به زندگی مشقت‌بار آنهاست. این شیوه به قدری تداوم یافت که پدیده کشتن بیماران روانی به امری پذیرفته شده در میان عامه مردم بدل شد و سران نازی با دیوان انگاری و انتصاب بیماری روانی به برخی از مخالفان سیاسی زمینه حذف فیزیکی آنها را فراهم کردند. 2 سال پیش از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی نیز گزارش‌های درباره برنامه مجنون‌سازی مخالفان سیاسی در آن کشور منتشر شد. یک روانپزشک در رأس آن پروژه قرار داشت. در بیش از 3 دهه اجرای آن برنامه، هزاران نفر از مخالفان سیاسی با این توجیه که مرکز روان درمانی وابسته به نهاد امنیتی شوروی آنها را اسکیزوفرنیک تشخیص داده، به بیمارستان منتقل می‌شدند و به آنها شوک الکتریکی و داروهای اختلال روانی داده می شد. در 1 دهه گذشته، این برنامه برای خاموش کردن مخالفان ولادیمیر پوتین احیا شده. مشابه این برنامه سال هاست در چین نیز اجرا می شود، اما دولت چین مدعی است آن زندانیان سیاسی از قبل به بیماری روانی مبتلا بودند. نهادهای امنیتی ایران هم دست کم از 1 دهه گذشته برنامه دیوان انگاری مخالفان سیاسی را آغاز کرده و در 2 سال گذشته با اوج گرفتن اعتراضات مردمی به طور گسترده تری به مورد اجرا گذاشته. مخالفان و منتقدین سیاسی و مدنی که در سالهای اخیر با فشار نیروهای امنیتی به تیمارستان فرستاده شدند، فهرستی طولانی است که از شهروند دو تابعیتی تا هنرمند، فعال دانشجویی و روزنامه‌نگار را در بر می‌گیرد. لباسامو پاره کردن، به زور بستنم روی تخت، دستام دستبند، پاهم پابند. یه آمپول بهم زدن تو بازوم که 24 ساعت بیهوش بودم. بیهوش که اومدم دیدم دست و پاهم بسته است به تخت توی بخشم. انتقال سامان یاسین، خواننده رپ معترض از زندان رجای شهر کرج به مرکز روانپزشکی رازی، صدور احکامی مشابه برای افسانه بایگان و آزاده صمدی، دو بازیگر شناخته شده سینمای ایران، مبنی بر مراجعه هفتگی به مرکز روانشناسی و دریافت گواهی سلامت، انتقال بهنام محجوبی، یکی از دراویش گنابادی محبوس در اوین، به تیمارستان و مسمومیت عمدی دارویی منجر به مرگ وی. قرار ماشین کردن ببرن دکتر آدم. دیدم من آوردن پایین با ضرب و شتم و اینا یا آمپول به من زدن. اون موقع من نفهمیدم کجا. بس من یهو وارد حالت خلسه شدم که من دیگه هیچی نفهمیدم تا صبحش. انتقال اجباری هنگامه شهیدی به تیمارستان به بهانه انتقال او به بیمارستان برای درمان بیماری قلبی، که البته اینان تنها بخشی اندکی از قربانیان این برنامه نهادهای امنیتی بودند. به نظر می رسد وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاه و قوه قضاییه در اجرای این پروژه با یکدیگر سخت در رقابت هستند. برخی دیگر از نخبگان و منتقدین نظام که شامل این پروژه ننگین جمهوری اسلامی شدند، از جمله کیانوش سنجری، فعال دانشجویی، سها مرتضایی، دبیر شورای صنفی کل دانشگاه تهران، هاشم خواستار، عضو انجمن صنفی معلمان، نازنین زاغری، زندانی دو تابعیتی، انسیه عبدالحسینی، از معترضان دیماه 96 و بسیاری دیگر در سراسر ایران هستند. و اما در تازه ترین تحول، رویا زاکری، کارشناس ارشد کامپیوتر، به خاطر اعتراض به حجاب اجباری بازداشت و به بیمارستان اعصاب و روان رازی تبریز منتقل و پس از آن بدون اجازه ملاقات با وکیل به دستور دادستان به اداره اطلاعات تبریز منتقل شده است.
گزارش رو با یکدیگر دیدیم. برمیگردم به مهمانان عزیز این برنامه و خانم فروغ شیخ الاسلامی، خانم فائزه حاجی حسن و خانم سبا آلاله. به تک تک مهمانان عزیزم سلام میکنم و خوش آمد میگم و تشکر میکنم از اینکه دعوت من رو برای حضور در این برنامه پذیرفتید و از خانم فائزه حاجی حسن سوالم رو شروع میکنم. خانم حاجی حسن، رویا زاکری همجوری که در لحظات آخر گزارش دیدیم، دختر جوان و مخالف حجاب اجباری تو تبریز که پس از اینکه بازداشت شده بود سال گذشته و مجدداً به دلیل داشتن پوشش حجاب، در واقع حجاب که چرس کنم، پوشش اختیاری، برای مدتی تحت تدابیر شدید امنیتی قرار گرفت، بیمارستان اعصاب و روان فرستادنش، یعنی قاضی، کسی که در واقع کار حقوقی میکنه، فرستادش به بیمارستان اعصاب و روان تبریز به نام رازی و در اونجا بستری شد و ممنوع ملاقات شد و تحت شکنجه روانی اتفاقا قرار گرفت به جای مداوا و به هر حال بعدش به زندان اطلاعات برگشت. اونجوری که من اخبار رو دنبال کردم همچنان مجددا به همون بیمارستان در واقع روان درمانی فرستادنش. ارزیابی حقوق شما از این واقعه چیه؟ مهناز عزیز، من سلام میکنم اول به شما، درود به همه بینندگان و مهمونای خوبتون. خوشحالم که امروز اینجا هستم. گزارشی که پخش کردین خیلی گزارش جامع و خیلی خوبی بود، ولی من خواستم یه چیز دیگه هم بهش اضافه کنم قبل از اینکه راجع به مسائل حقوقیش صحبت کنیم. یه ترندی که در ایران، حالا درسته که دیوان خواندن کسانی که فعال سیاسی هستن یا زندانیان سیاسی یا معترضان سیاسی در ایران متأسفانه تبدیل به یه ترند شده، ولی مخصوصا نسبت به زنانی که به حجاب اجباری اعتراض دارن این ترند خیلی بیشتر و پررنگ‌تر دیده میشه وقتی راجع به زنان فقط صحبت میکنیم. و این پیشینه این که زنان همیشه وقتی که خشمشون نشون میدن و عصیانشون نشون میدن و لیبل یا مارکینگ رو میخورن که دیوانه هستن و از لحاظ روانی اون استبلیتی رو ندارن، یه چیزی که متاسفانه از قرن 18 میلادی وجود داشته و یکی از حربه هایی بودی که استفاده شده و حتی حالا من مطمئنم سواجم شاید راجبش بیشتر صحبت کنم، ولی حتی در قرن 18 و 19 میلادی ما یه سایکوسس داشتیم برای اینکه زنان دیوانه هستن، حتی مریضی زنان دیوانه داشتیم که بعدها از بین میره. و فقط می‌خواستم بگم این چیز جدیدی نیست، مخصوصا در رابطه با زنان. متأسفانه یکی از راه‌های خاموش کردن صدای زنان همیشه این بوده که بهشون لیبل دیوانه بزنن یا لیبل کسی بزنن که از لحاظ روانی اون قابلیت رو نداره. از لحاظ حقوقی همونطور که هممون می‌دونیم یکی از وظیفه‌های اصلی و اولیه هر دولت یا هر حکومتی اینه که بتونه امنیت جانی، امنیت مالی و امنیت روانی شهروندان خودش رو بتونه تعیین کنه و بتونه محافظت کنه از اون. کاری که اینجا اتفاق میفته متاسفانه، درسته که حالا حتی اگر این جرم هم نیست، ولی حتی اگر در قوانین ایران همچین چیزی جرم باشه که حالا اینکه چه چیزی رو میتونیم مطابق با قوانین حقوق بشری بهش جرم بگیم اصلاح کنیم و چه چیزی نمیشه، اون بس جای خودش داره. ولی حتی اگر این جرم باشه، وقتی شما یک زندانی هستید، به عنوان یک زندانی هنوز از حقوق و حقوق اولیه برخوردار هستیم که در قوانین حقوق بشر براش کاملا یعنی جا افتاده و تعریف شده. وقتی ما یک کسی رو داریم که به جرمی محکوم شده، یه قسمتی از این که آدم ها زندان میرن مجازات هست برای این جرمی که مرتکب شدن، ولی قسمت بزرگ و قسمت اعظمشون ریهابیلیتیشن هست، این که بتونن آدم ها دوباره از اون زمانی که در زندان هستن استفاده کنن و به عنوان افراد
که بتونن افراد مفید برای جامعه باشن برگردن و دوباره وارد اجتماع بشن. یعنی فقط مجازات نیست، مجازات قسمت اعظم سیستم قضایی دولت ها نباید باشه. اینجا شما کسی رو دارید که متهم شده به اینکه به خاطر اینکه از لحاظ روانی مشکل داره همچین جرمی رو مرتکب شده و حتی میره و اون رو توی بیمارستان بستری میکنن. دو تا سوال اینجا پیش میان. اگر واقعا پزشکی قانونی تونسته به صورت کاملا مستقلانه ایشون رو اوالویت کنه و ببینه که آیا واقعا از لحاظ روانی مشکلی دارن، شما در اخبار در تمام رسانه‌ها چیزی که می‌بینید فقط اینه که مشکل روانی مشکل روانی. اگر تشخیصی برای مشکل روانی هست و اگر معلومه که این خانم واقعا دلیل اینکه مشکل روانی داره چه گفتنی میشه؟ وقتی شما به صورت عمومی لیبل مشکل روانی استفاده می‌کنید بدون هیچ توضیحی، بدون اینکه بدونید دقیقاً چه نوع مشکل روانی وجود داره، خب این یکی از اون مشکلاتی که در سیستم قضایی ایران متأسفانه وجود داره. یک لیبلی رو استفاده می‌کنن به صورت عمومی، زیرش آدم ها رو زندان میبرن و زیرش آدم ها رو سعی میکنن توجیه کنن. مسئله دیگه که وجود داره اینه که حتی اگر این خانم مشکل روانی داشته باشه، مشکل روانیش هم مشخص باشه، وظیفه اولی اینه که چه چیزی، اینکه نیتشون در خیلی از جرایم مهم هست. اینکه وقتی یک آدمی یه جرمی رو مرتکب شده آیا در حالت عادی بوده یا نبوده، و اگر در حالت عادی نبوده چه چیزی در قانون براش در نظر گرفته شده که چطور میشه به این جرم رسیدگی کرد. یکی از چیزایی که قضات همیشه باید در نظر بگیرن حالت روانی افراد هست، مخصوصا زمانی که بهشون گفته میشه که شما این جرم رو مرتکب شدین به خاطر حالت روانیتون. و اون قسمت ریهابیلیتیشنش مهمترین قسمتی که متأسفانه تو این قضیه نمیدونه. اگر این خانم واقعا از لحاظ روانی اون استبیلیتی رو ندارن، باید بیمارستان باشن و باید تحت پوشش باشن، تحت مداوا باشن، حتی جرمشون امکان داره اون جرم حتی مثلا ندیده گرفته بشه، چون اگر کسی در حالت عادی نباشه یه سری تخفیف های در قوانین بین‌المللی وجود داره. و مهمتر از همه هم خواهیم پرداخت. خانم حاجی حسن بسیار متشکرم از پاسخ کافی و وافی شما، ممنون. برمیگردم به شما خانم شیخ الاسلامی. ضمن خوش آمدگویی و تشکر از شما، ماموران و قضات در دستگاه‌های امنیتی و قضایی جمهوری اسلامی در سال‌های اخیر به دفعات برای آزار و شکنجه زندانی سیاسی اونا رو به بستری شدن در بیمارستان و آسایشگاه‌های روانپزشکی محکوم کردند. نهادهای امنیتی و قضایی اساساً چه هدفی رو به طور ویژه در رابطه با مخالفین سیاسی، منتقدان و فعالین مدنی دنبال می‌کنند در این زمینه؟ با سلام و درود بر شما و ممنون از دعوت من به این برنامه. سیاست جمهوری اسلامی از ابتدا سیاست النصر رو به رب بوده، یعنی اگر بخوام بگم این قاعده رو، النصر رو به رب، یعنی پیروز شدن از طریق ترساندن مردم، سرکوب و ارعاب. این سه هدف اصلیه که جمهوری اسلامی دنبال میکنه. حالا تو این موضوع که خیلی اخیراً هم به یک رویه تبدیلش کرده که فعالین مدنی و زندانیان سیاسی رو به بیمارستان روانپزشکی منتقل میکنه، یه هدف دیگه هم که جمهوری اسلامی از این داره تحقیر و توهین فرد هست که به جامعه اینطور القا کنه که این فرد مجنون هست و قوه تمیز نداره و به خاطر همین معترض شده. در واقع اینو میخواد به جامعه القا کنه. مجنون انگاری یکی از روش‌های جدید حکومت برای سرکوب معترضین هست. من باید به این موضوع خیلی توجه کنیم که باز هم میگم هدف حکومت سرکوب معترضین، ارعاب و ترساندن مردم برای پیروز شدن خودش و تحقیر و توهین به افراد هستش. بسیار متشکرم از توضیح شما. واقعا هم همینجوره، چون تضادی که وجود داره، کسانی که در واقع دچار اختلالات روانی هستن مجرم نیستن و باید مداوا بشن و بعکس. بسیار ممنونم از شما خانم آلالبا، سلام و خوش آمدگویی به شما. نیروی انتظامی جمهوری اسلامی در بیانیه‌ای در رابطه با بازداشت رویا زاکری در واقع منتشر کرده و ضمن تکذیب اینکه ایشون رو زد و خورد و یا ضرب و شتم نسبت به رویا زاکری انجام نشده توسط نیروهای سرکوبگر
خود مختار یا هر چیزی که میشه به اسمشو گفت که جدیدن میگن حجاب‌بان، ادعا کرده که برابر تماس‌های مردمی با مرکز فوریت‌های به اصطلاح پلیس گفته شده که یک اینجوری، یعنی مردم گزارش دادن که یک خانم بیماری مریض احوالی دچار هذیان‌گویی شده. حالا هذیان‌گویی مکبر خامنه‌ای و مکبر دیکتاتور که شنیدیم، ادعایی که از طرف در واقع اینها مدعی شدن که از طرف دوستانشون گفتن که ایشون مریض هذیان داره میگه، حالت روانیش خوب نیست. این تناقض رو شما چطوری میتونید توضیح بدید در حوزه تخصصی خودتون؟ مرسی از شما. من سلام میکنم من به شما و به تمام بینندگان عزیز و به هر دو مهمان عزیز، و مرسی از پاسخهای بسیار خوبشون. بله، همونطور که خودتون، البته من این رو بگم که تناقض و در کل سناریو سازی، تناقض و عدم شفافیت در جمهوری اسلامی یک رویکرده که نه تنها امروز بلکه در سالیان گذشته بسیار داره ازش استفاده میکنه و چیز جدیدی قطعا برای هیچ کدوم از ماها که بسیار سالیان زیاده که جمهوری اسلامی رو شناختیم نیستش. حتی در رابطه با این نکته من میخوام، چون دیدم هر دو عزیز بسیار به این مسئله انگزنی روانی اشاراتی کردن، من میخوام از اینجا شروع بکنم. من کاملا با هر دو مهمان عزیز موافق هستم. انگزنی های روانی مخصوصا نسبت به زنان چیز جدیدی در جمهوری اسلامی نیست. ما در سالیان گذشته هم بسیار این موضوع رو میدیدیم. انگزنی های روانی که نه تنها تشخیص تخصصی با تشخیص‌های بالینی نیست، بلکه با تشخیص‌های سیاسی و دقیقا یک امر سیاسیه که برای سرکوب، تحقیر و سرزنش زنان از اونها استفاده میشه. البته من این نکته را بهش اشاره بکنم که جمهوری اسلامی از یک باور غالب و یک تفکر غالب در اصلیت جامعه استفاده کرده. خب ما باید بر این مسئله، واقعیت این مسئله پی ببریم که سطح جامعه ما یک باور عمومی و یک تفکر غالبی هست که افرادی که درمانهای روانپزشکی میگیرن، افرادی که در فرایند درمانهای روانشناسی قرار میگیرن و یا از داروهای روانپزشکی استفاده میکنن و یا در بیمارستانهای روانپزشکی بستری میشن، افراد خطرناک و افراد نابهنجار هستن. افرادی که نه تنها نابهنجار هستن بلکه امکان داره تمام رفتارها و واکنشهای روانی اونها خطرساز برای بقیه باشه. جمهوری اسلامی دقیقا میاد از همین تفکر غالب جامعه استفاده میکنه و این چنین انگ روانی و برچسبی رو به فعالین سیاسی، مخصوصا به زنان فعال میدنه تا نه تنها اونها رو بتونه از فعالیت سیاسی باز بداره، بلکه این باور و این تفکر رو در سطح جامعه گسترش بده که تمام فعالیت‌های اینها به دلیل نابهنجاری و رفتارها و واکنش‌های ناهنجار اونها بوده. خب زمانی که همچین تفکری هست، زمانی که ما همچین انگی رو می‌بینیم، با تصور این پیش می‌ریم که خب افرادی که بیماری روانی دارن، افرادی که از اختلالات روانی درگیر هستن، خب به دلیل اینکه رفتارهای نابهنجار دارن، واکنش‌های روانی نابهنجار انجام میدن. و چه اتفاقی می‌افته؟ تمام فعالیت‌های سیاسی و فعالیت‌های اجتماعی اونها اعتبار نداره، ارزشمند نیست. جمهوری اسلامی دقیقاً از همین تفکر میاد استفاده می‌کنه و چنین انگدنی‌هایی رو بر زنان متأسفانه می‌زنه. که من اگر بخوام در یک تحلیل یک خطی مسئله رو بگم، این دقیقاً مساوی و یا یکی از منزجرکننده‌ترین شکنجه‌های روانی می‌تونه باشه که بر علیه زنان در حال حاضر ما در این چند روزه و در این چند ماه، مخصوصاً در این یک سال اخیر دیدیم. به نکته بسیار خوبی اشاره کردی، چون همونجوری که هم تو گزارش هم دیدیم، در واقع اتحاد جماهیر شوروی از این باور عمومی عامه مردم سوء استفاده میکرد، چون نگاه منفی داشتن نسبت به کسانی که به حال اختلال، حالا بحث اختلال روانی، شاید مثلا یکی تروما داشته باشه، یکی عزیزی شاید دست داده باشه، یکی شکنجه دیده باشه، اینا به عنوان مثلا در کشورهای مدرن و مترقی به عنوان یک بیماری مثل آنفولانزا است که باید تحت درمان قرار بگیره و هیچ خطری هم نه برای خودش و نه برای دیگران داره. بسیار متشکرم از توضیح خوب شما. خانم حاجی حسن، برمیگردم به شما. انتقال اجباری معترضان و منتقدان به بیمارستان روانپزشکی در جمهوری اسلامی مسبوق به سابق است. میتونیم حدود یک دهه است همونجوری که در گزارش هم اومد. در یه نمونه، بهنام محجوبی، درویش و فعال سیاسی بازداشتی در ایران که به تعامل 2 سال زندان محکوم شده بود، اونو به اصطلاح روانپزشکی بیمارستان
به نام امین آباد میکنن در تهران، در همونجا هم به داروهای در واقع گویا مسمومش میکنن و جان میبازه. این رو اعضای خانوادهش و همبندی های بهنام محجوبی در واقع اظهار کردن که اون رو در واقع یه جوری قتل عمد و حکومتی مینامن. به نظر شما این رو به لحاظ حقوقی ما آیا واقعا نمیتونیم قتل حکومتی بنامیم؟ ما فهم کنم چند وقت پیش بود که یکی از رهبران سازمان ملل اتفاقا از این کلمه استفاده کرد. برای اینکه مبحث مشخص بشه من اول از تعریف قتل حکومتی شروع میکنم که state sanctioned killings چیزی بهش گفته میشه که زمانی که حکومت یا دولت از اون ابزاری که در اختیار داره، از ابزار مثلا قضایی و حقوقی که در اختیار داره استفاده میکنه تا بعضی از کشته شدن ها یا سلب حق حیات آدم ها و کسانی که معترض هستن به روش حکومت یا به نوع حکومت، یا اون قتل ها رو خودش ایجاد میکنه یا تسهیلش میکنه یا اون قتل ها رو ازش استقبال میکنه، مثل چیزی که در خیلی از متاسفانه اعتراضات اتفاق افتاد که و قتلی که مثلا قتل آرمیتا اتفاق افتاد، قتل مهسا ژینا اتفاق افتاد. اینکه شما نمیدونین قاتل چه کسی هست و حکومت هم اصلا دنبال این نیست که قاتل رو پیدا کنه. متاسفانه برای بهنام هم همچین چیزی بود. حالا نوعش روشش متفاوت بود. مثلا چیزی که برای آرمیتا و مهسا اتفاق افتاد این بود که ما قاتلش رو نمیدونیم، شاید به دست حکومت، به دستور حکومت یعنی کشته نشده باشن. دستور مستقیم منظورمون اینه که البته سیاست‌های حکومت و پالیسی‌ای که می‌ذاره خب البته باعث کشته شدن میشه، ولی دستور مستقیم نیست، یعنی ما حکم دادیم که این آدم باید کشته بشه. و برای بهنام باز جور دیگه اتفاق میفته که خودشون در زندان متأسفانه با در دسترس گذاشتن یه سری داروها یا حداقل بر اساس اون چیزی که خودشون میگن، چیزی که ما می‌شنویم اینه که با دسترس گذاشتن یه سری از داروها باعث میشن که بیماری یه نفر تشدید بشه و بعد اینو میخوان تبدیلش کنن به خودکشی، یعنی تسهیلش میکنن اینجا و اینا رو ما بهش قتل حکومتی میگیم. و چیزی که متاسفانه در ایران داره اتفاق میفته، یکی از حقوقی که زندانیان دارن و هر کسی دیگه ای داره، یعنی تا از لانگ از ببخشید من انگلیسی زدم، تا وقتی که شما به عنوان یه انسان وجود داشته باشید، یکی از ماده های برنامه حقوق جهانی حقوق بشر ماده 3 هست که میگه شما باید کرامتتون حفظ بشه و حق داشتن زندگی دارید، حق داشتن این رو دارید که آزادی داشته باشید و حق امنیت داشته باشید. این سه تا حق میتونه مثلا وقتی شما وارد زندان میشین تا حدی مشروط بشه، مثلا حق آزادی شما، ولی حق داشتن زندگیتون و حق حتی امنیت داشتن در همون چارچوب زندان و در چارچوب سیستم قضایی همچنان حقیه که شما به دولت، به گردن دولت دارید. و این قوانین خیلی وجود داره که راجع به اینکه حقوق زندانیان در این زندان‌ها چی هست، اینکه کرامتشون همیشه باید حفظ بشه و وظیفه مراقبت از زندانیان وظیفه اصلی حکومت هست. یعنی اگر حکومت میخواد شما رو مجازات کنه و یا شما رو دوباره ریهابیلیتیت کنه، این حق رو داره که در اثنای اینکه شما وارد اون پروسه میشین یه سری از حقوق شما رو نگه داره. ولی اینجا متاسفانه این قتل حکومتی به طوری اتفاق میفته که انگار قاتل شما و کسی که قرار از شما مراقبت کنه، کسی که قرار حافظه یه سری از حقوق شما باشه، میشه قاتل جان شما. و خیلی وقتها حتی زمانی این قتل اتفاق میفته رو ندیده میگیرن که متاسفانه که شایع‌ترین انواع قتل حکومتی هستش. بله متشکرم. فقط یک مورد رو میخواستم توضیح بدم در تکمیل صحبت‌های شما و در تأیید صحبت‌های شما، و اون بخشی که خوشبختانه در دهه‌های اخیر به دلیل افزایش آگاهی مردم، وجود اینترنت و وجود در واقع اون پتانسیل مخالفت و انگیزش مردم، این قاتل‌ها شناسایی میشن، چنان که خانم بهاره جنگ خانم که چرس کنم بهاره جنگ روی عضو سپاه پاسداران قاتل آرمیتا گراوند شناسایی شده و اطلاعات بسیار زیادی از او در دست خوشبختانه مردم و منابع حقوق بشری. بسیار از شما متشکرم. خانم فروغ شیخ الاسلامی، فعالان حوزه‌های مدنی و سیاسی در ایران میگن انتقال بازداشتی و محکومان سیاسی با آسایشگاه‌های روانی تقریبا هیچ کدوم با تجویز در واقع پزشکان متخصص یا روانپزشکان و کسایی که تو این حوزه تخصص دارن که اجازه دارن بستری شدن اونها رو در نسخه کنن، بلکه قضات تحت فشار ماموران امنیتی دارن این کار میکنن، اونم که خب معلومه که غیر قانونی است. آیا اساساً قضات که دارن توی حوزه
حقوقی فعالیت میکنن و اصلا تو اون بخش مجازن میتونن حکم بستری شدن یک متهم رو تو آسایشگاه روانی بدن. نظر شما در این خصوص چیه؟ ببینید، تصمیم اصلی رو دستگاه امنیتی میگیره، یعنی توی پرونده های امنیتی قضات اصلا رأسا رأی صادر نمیکنن. خب این واضحه و ما همیشه اینو توی برنامه ها گفتیم که تصمیم اصلی رو دستگاه امنیتی میگیره نه قضات. قضات فقط اونجا نشستن که اجرا کنن دستورات رو، همین. پس بنابراین میتونیم بگیم که اینجا دستگاه قضایی، از منظر قانون خودشون بخوایم پیش بریم، دستگاه قضایی میتونه مشخص کنه که این شخص مسئولیت کیفری دارد یا ندارد. اگر دارد مسئولیت کیفری که مثل یک مجرم عادی پرونده واسش تشکیل بشه و مثل یک مجرم عادی روند دادگاه و دادرسی طی بشه، ولی اصلا در خصوص رویا زاکری پرونده‌ای در دادسرا ثبت نشده. اگر ایشون جرمی مرتکب شده پس کو پرونده در دادسرا؟ یک مسئله اینه. یه مسئله دیگه این هست که ما میگیم جنون رافع مسئولیت کیفریه. خب اگر رویا زاکری مجنون هست چرا فرستادیم بیمارستان روانپزشکی رازی؟ بعد اگر مجنونه چرا از بیمارستان روانپزشکی رازی دوباره منتقلش کردین وزارت اطلاعات برای بازجویی؟ اصلا اساساً این بازجویی اگر این فرد مجنون هست چه اعتباری داره؟ اصلا این بازجویی درست هست؟ برای مثال اگر فرد هم بیمار محسوب بشه، ما اینجا تو قانون بهش میگیم محجور. محجور هم نیاز به اجازه و اذن ولی داره، یعنی ولی یا قیم اون باید تصمیم بگیرن، با اجازه ولی یا قیم اون باید بره بیمارستان روانپزشکی. حالا با توجه به اینکه طبق اطلاعاتی که به من رسیده رویا زاکری مستقلن در شهر تبریز زندگی میکرده و بدون خانواده، به نظر میرسه که ایشون از سلامت روانی کامل برخوردار بوده و نیازی هم به اجازه ولی و قیم نداره. این چند تا مسئله بود که من تقسیم بندی کردم که اینها باید مشخص کنن که آیا مسئولیت کیفری دارد یا ندارد. اگر دارد پرونده قضایی رویا زاکری کجاست؟ بله، بسیار ممنون. ضمن اینکه من فقط تکمیل کنم که خانم زاکری کارشناس ارشد رشته کامپیوتر هست، یعنی یک انسان تحصیل کرده و آگاه در جامعه، ضمن اینکه در اعتراضات شرکت داشته حتی در سال گذشته و یک بار هم در سال گذشته در جنبش زن زندگی آزادی بازداشت و دستگیر شده بوده. بسیار متشکرم از شما. خانم سبا آلاله، وجود مشکلات روانی در افراد بازداشتی به موجب ماده 149 قانون مجازات اسلامی باید که به صدور حکم نداشتن توان تحمل حبس منجر شه، همینجور که دوستان عزیز هم اشاره کردن بهش. به عبارت دیگه مسئولیت کیفری نداره کسی که دچار این اختلالات هستش به این اندازه‌ای که در واقع نهادهای امنیتی ادعا میکنه. در صورتی که فرد به حدی از بیماری روانی رسیده باشه که نتونه خودش تصمیم بگیره که اصلا بره یا نره و به هر حال رضایت که یعنی در وضعیتی نباشه حتی به لحاظ سنی، منتها از نظر روانی در شرایطی نباشه که نتونه خودش رضایت بده، چون با رضایت فرد باشه باید به رضایت یکی از نزدیکانش باشه و بدون در واقع رضایت خود فرد یا کسی که در واقع از نزدیکانش نمیتونن حق چنین کاری رو ندارن اون رو در یک جایی به عنوان روانپزشکی بستری کنن. این همه نقض قوانین نظام توسط نهادهای قانونی و امنیتی چه توجیهی اساساً میتونه داشته باشه؟ خب این مسئله حقوقی که گفتید، من فکر می‌کنم دوستانم بسیار خوب بهش اشاراتی کردن در صحبت قبلی، بسیار خوب بهش اشاره کردن، ولی خب من اینجا همیشه یک نکته‌ای رو در رابطه با مسئله حقوقی میگم. هر جا ابعاد حقوقی با ابعاد روانی پیوند ناگسستنی دارن. هر جایی که ما تصور بکنیم و یا ببینیم که حقوق فردی و یا اجتماعی کسی نقض شده، قطعا بدونید که سلامت روان اون فرد هم به خطر افتاده و پیامدهای برای سلامت روان اون هست. من میخوام از اینجا شروع بکنم. ما در حوزه سلامت روان، در حوزه روانپزشکی، در حوزه روانشناسی، اگر بخوایم درمان رو برای فردی شروع بکنیم، قطعا باید با مطابق با میل فرد و نظر شخصی او باشه. این یکی از مسائل بسیار مهمیه که در ابعاد درمان بالینی ما باید مد نظر قرار بدیم. ولی خب ما میبینیم که جمهوری اسلامی نه تنها مطابق با میل شخصی و نظر شخصی افراد اونها رو در روند و فرایندهای درمان قرار نمیده، بلکه اونها رو
مجبور به بستری در بیمارستان ها، مجبور به تزریق های اجباری، استفاده از داروهای روانگردان و روانپزشکی میکنه که این در همینجا یکی از مسائل بسیار مهم و خط قرمز برای ما روانشناسان و روانپزشکان هست. مسئله دیگه که بسیار مهم هست، ما همیشه زمانی که حتی اگر تشخیص های بالینی رو هم بدیم که فردی اختلالات روان داره، ما اینجا یک سوالی میخوایم بپرسیم که هدف از تشخیص اختلالات روان چیست؟ ما زمانی که، البته این نکته رو هم بگم، زمانی که تشخیص اختلالات روان بر اساس ارزیابی‌ها و سنجش‌های بسیار متخصصانه با در نظر گرفتن گروهی از متخصصان که بدون غرض‌ورزی و با حمایت روانی کامل باید این مسئله انجام بشه، حتی اگر افرادی هم ببخشید حتی اگر افرادی هم این تشخیص رو بگیرن، هدف از تشخیص اختلالات روان برای ما حمایت روانی هست. یعنی ما باید بی قید و شرط فرد رو در حمایت روانی قرار بگیریم، تلاش بکنیم برای اینکه افزایش در افزایش سلامت روان او و تلاش بکنیم به برگرداندن او به جامعه تا بتونه روند زندگی طبیعی و نرمال خودش رو داشته باشه. ولی ما چیزی که متاسفانه در این مسئله می‌بینیم، غیر از های روانی، برای اینکه همینطور که در صحبت اولی هم گفتم و دوستانم بهش اشاره کردن، این انگزنی های روانی فقط با تشخیص های سیاسیه که قطعاً با نه تنها برای سلامت روان افراد نیست، بلکه قطعاً برای در نظر گرفتن عقب راندن و پس روی زنان و فعالیت های سیاسی اونها هست که از بعد روانشناسی و از بعد روانپزشکی و در فرایند درمان کاملاً برای ما رد شده هست و به هیچ عنوان هیچ اعتبار و روایی برای ما نخواهد. بسیار سپاسگزارم از توضیحات شما. خانم حاجی حسن، سعید دهقان وکیل دادگستری که وکالت برخی از زندانیان سیاسی و عقیدتی رو بر عهده داشته تا کنون، با انتشار یک توییتی در حساب کاربری خودش، همونجور که در گزارش هم تصویر در واقع این توییت رو دیدیم، یکی از موکلانش اظهار کرده که یکی از موکلانش رو به اجبار در بیمارستان روانی بستری کردن. ایشون در توییتش هشدار داده که به تیمارستان کشاندن زندانیان سیاسی و فعالان مدنی به عنوان پروژه جدید از سوی نهادهای امنیتی طراحی شده. آیا حکومت بر اونه که مردم این همه را به سادگی واقعا بپذیرن، آیا چنین بستری واقعا وجود داره و این چه پروژه‌ایه که میتونه به این به صورت غیر انسانی داره در مورد به مورد اجرا قرار داده میشه؟ من فکر می‌کنم سبا و فروغ هر دوتاشون خیلی خوب توضیح دادن که یه سری از متاسفانه وجود داره. اینکه حالا تا چقدر وجود داره در جامعه ما نمیدونم، ولی این استریوتایپ یا اینکه آدم‌هایی که مجنون هستن، آدم‌هایی که از اختلال روانی دارن، کنترلی روی رفتار و اعمالشون ندارن و چون کنترلی روی رفتار و اعمالشون ندارن، پس اون مخالفتشون با رژیم، با اون تظاهراتی که در مقابل رژیم دارن، اعتراضی که دارن، نمیتونه پذیرفته شده باشه. متاسفانه چیزی که ما سعی میکنیم خیلی و سواشت بتونه خیلی راحت بهتر راجع به مسئله صحبت کنیم، سعی میکنیم حساسیت ایجاد کنیم توی اجتماع، اینی که وقتی از کلمه بیمار روانی یا اختلال روانی برای توضیح یک سری رفتارها در اجتماعی، برای توضیح یک سری آدم ها استفاده میکنیم، چقدر باید حساسیت داشته باشیم و چقدر نباید باعث بشیم این استفاده از این که کلماتی، مثلا کسی متجاوز هست و میگن تجاوز کرد، چون آدم عادی که این کار نمی کنه و این باعث میشه که اتفاقا این کسانی که دچار اختلال روانی هستن یا بیماری های روانی دارن بیشتر گوشه‌گیر بشن و بیشتر استیگمایی وجود داره نسبت بهشون، این که اینا چه آدم هایی هستن. و کاری که دولت داره اینجا میکنه، سعی میکنه بر این سوار بشه، برای اینکه جامعه ما هنوز متاسفانه اینکه بتونه این بیماری‌های روانی رو و اختلالات روانی رو به عنوان قسمتی مثل همه بیماری فیزیکی دیگه، بیماری جسمی که وجود داره بشناسه و باعث میشه دیگر سازی کنه. مای عاقل در مقابل شمای دیوانه، مای عاقل در مقابل آنهای دیوانه. اگر زنی میشینه و وسط خیابون به بلندی داد میزنه مرگ بر خامنه‌ای و روسریش هم سرش نیست، احتمالا زن عاقلی نیست در چارچوب فعلی ایران. وقتی خیلی مثلا هم پنداری کنه که چطور تو به خودت اجازه دادی یا میدونی عواقبش چیز، ولی هنوز هم تصمیم گرفتی این کارو بکنی. در این حال این که من فکر میکنم یکی از قشنگترین و شجاعانه‌ترین کارهایی که میشه تو ایران کرد این خانم انجام بده که بشینی و به بلندی روسریت رو برداری و داد بزنی و از کسی که میدونی مسئول تمام اتفاقات بدی هست که در ایران میفته، تمام قوانین عقب افتاده که ما در ایران داریم، و
اونو بر علیه شعار بدیم. و متاسفانه این روند همچنان ادامه داره به خاطر اینکه آدم‌های عاقل رو من در کد می‌ذارم، در پرانتز می‌ذارم، آدم‌های عاقل با حکومتی که اینقدر داره برشون تلاش می‌کنه مبارزه نمی‌کنن. کسی که با این حکومت مبارزه می‌کنه احتمالاً عاقل نیست، احتمالاً اختلال روانی داره و اینطوری میشه که اون انسانیت رو هم از اون متأسفانه دور می‌کنن. چون در جامعه ما اون چیزی که من حداقل می‌بینم اینه که وقتی آدم‌ها یک جور لیبل اختلال روانی بهشون داده میشه، اون انسانیتش انگار کم تردیده میشه. بله دقیقاً همینجوریه، چون آنچه که در واقع ما در مردمی میبینیم که معترضن، خشم اعتراضی است و خشم اعتراضی همیشه در تاریخ جنبش‌های مبارزاتی تمامی کشورها و مردم بسیار ستایش انگیز بوده و نه تنها مجنون نشانی از مجنون بودن نداره، بلکه نشان از عقل و درایت اجتماعی و حقوق بشری داره. بسیار متشکرم از شما خانم شیخ الاسلامی. بر اساس قوانین همه پزشکان متعهدن که دانش پزشکی خودشون رو در مسیری مغایر با حقوق بشر به کار نگیرن. در غیر این صورت میشه اونها رو تحت تعقیب قضایی قرار داد و حتی این قانون هم خوشبختانه در ایران حداقل به صورت نوشتار هست. سازمان نظام پزشکی در ایران به عنوان نهاد متولی برای پیگیری تخلفات پزشکانی که با نهادهای امنیتی همکاری میکنن اساساً چه وظایفی به عهده داره، چه تکالیفی داره و آیا کفایت لازم رو برای برخورد با پزشکانی که با نهادهای امنیتی متاسفانه در سرکوب زندانی سیاسی همکاری میکنند دارد یا خیر؟ ببینید، در قانون سازمان نظام پزشکی ایران در همون مواد اولیش فکر کنم ماده یک بند دال گفته که این سازمان وظیفه حمایت از بیماران، حمایت از حقوق بیماران رو به عهده داره. ولی مسئله که هست، مثل تمام نهادهای دیگه در جمهوری اسلامی، سازمان نظام پزشکی ایران هم اعضای هیئت مدیره و اعضای آن گزینشی انتخاب میشن. چه بسا بسیاری از پزشکای شریف ما رد صلاحیت بشن و اصلا تو این سازمان نتونن، تو این اعضای هیئت مدیره سازمان بتونن وارد شن که بتونن تصمیم گیری بکنن و از اقدامات اینچنینی جلوگیری بکنن. بنابراین ما نمیتونیم اعتماد کنیم حتی به این که تو این اعضا و تو این سازمان چه کسانی هستن. و دقیقا مثال میزنم قانون وکلای خودمون در ایران که اعضای هیئت مدیرش مشخص میشه که بر اساس چه تناسباتی انتخاب میشن. یه مسئله دیگه هست اینه که مثلا برای انتقال زندانی بیمار توی زندان باید یه کمیته 3 تا 5 نفره تشکیل بشه و اون وقت حالا اینا تصمیم گیری میکنن. ولی با توجه به اینکه اینجا نیروی انتظامی رسن بدون اینکه اصلا این شخص در زندان بوده منتقلش کرده، این دیگه اساسا از منظر حقوقی جرم هستش. چون اگر هم نیروی انتظامی میخواست همچین کاری کنه، باید شخصی رو که مثلا اگر از بیمارستان روانپزشکی فرار کرده و برای جامعه خطرناک هست، ایشون اینجا نیروی انتظامی میتونه دخالت کنه. ولی متاسفانه نیروی انتظامی بدون اینکه حتی این شخص داخل زندان باشه یا هنوز حکم پزشکی قانونی به دستور قاضی صادر شده باشه که این کمیسیون های روان پزشکی داخل پزشکی قانونی این دستور دادن، خودش را اصلا اقدام کرده و اصلا واقعا جای تعجب و تأسف داره. بله بسیار ممنون. یه نکته که شما اشاره کردید و من جهت توضیح فقط پرانتزی باز میکنم و اون این هستش که در بسیاری از موارد رد پایی در واقع ثبت و گزارش وجود نداره. به نظر میاد که میخوان اون هزینه های بین‌المللی که روی دوش سیستم در واقع قضایی و نهادهای حاکمیت جمهوری اسلامی هست رو کم کنن، چون به هر حال برای اعتراض به نهادهای بین‌المللی باید یه سند و گزارش و یک ثبتی باید وجود داشته باشه، یه مدرکی وجود داشته باشه و اینا سعی میکنن تمام اون مدارک و ردپاها رو پاک کنن و به همین دلیل شما اشاره کردید که پرونده نیست. متشکرم خانم سبا آلاله. پزشکان در مراکز روان درمانی در پاسخ به نگه داشتن مخالفان و منتقدان حکومت میگن که از قاضی نامه دارن. به نظر میاد که برخی از پزشکان متاسفانه با دستگاه سرکوب همدستی و همکاری میکنن و تعهد پزشکیشون رو زیر پا میگذارن. این در حالیه که میدونیم و اشراف داریم که در واقع پزشکی با اخلاق
گره خورده و بسیار نزدیکن به هم. یه پایبندی به سوگندنامه است که اونها باید بخورن و این سوگندنامه ظاهرا سوگندنامه بقراته که بخشی از تعهد پزشکی است. بر اساس قرارداد بین المللی هم اون قرارداد بین المللی توکیو پزشکان بدون استثنا مکلفن پایبندی به این سوگندنامه که موسوم هست به بقرات. این سوگندنامه عموماً چی هست و دارای چه مفادیه و چطوریه که چه تناقضایی داره با تعهداتی که اینها در واقع اونو نقض میکنن، پزشکانی که متاسفانه با نهادهای حکومتی و امنیتی همکاری میکنن؟ خب ببینید، در این سوگندنامه موارد بسیار ارزشمندی هست که تلاش شده تمام نیازهای روانی، فردی و اجتماعی افراد رو مد نظر قرار بده. من به خاطر اینکه حالا خب هم وقت کم داریم و هم میخوام بسیار در رابطه با چند تا از ابعاد دیگرش گفتگو بکنم، به همون خاطر سعی میکنم به چند موردش بپردازم. شرافت، وجدان، عدالت، رازداری یکی از مسائل بسیار مهمی است که در این سوگندنامه برای کادر درمان به ما داده میشه که باید مبنی بر اون انجام بشه. من میخوام در اینجا یک مسئله رازداری و عدالت رو بیشتر باز بکنم. ببینید، اولین قدم و یکی از مؤثرترین مسئله‌ای که برای ما درمانگران بسیار مهم و ویژه هست، رازداری و حفظ حریم خصوصی افراد هست. این که این رو نه تنها فقط درمانگران در حوزه روان، بلکه باید در حوزه روان پزشکی، در حوزه پزشکان، تمام کادر درمان باید این مسئله رازداری و حفظ حریم شخصی رو کاملا اجرا بکنن. مسئله و این یکی از مهمترین مسئله هست. در کنار این رازداری باید یک درمانگر بتونه یک فضای امن برای بیمارش، حتی اگر با تشخیص هر گونه اختلال و یا بیماری داره، حالا چه بیماری جسمی و چه بیماری روانی، باید بتونه این فضای امن رو براش انجام بشه، چیزی که خب ما متاسفانه به هیچ عنوان نمی‌بینیم. حالا این انگیزنی‌های روانی مثل اختلالات ضد شخصیت و یا مسائلی رو که ما در این مدت بسیار دیدیم و آوردن اونها به فضای اجتماعی یکی از نقض حقوق فردی بیمار و عدم رازداری و عدم فضای ناامن، عدم فضای امن برای بیمار ما میتونه باشه که بسیار میتونه در سلامت روان فردی و حتی اجتماعی و روان جمعی جامعه بسیار اثرات منفی داشته باشه. یک موضوع دیگه که بسیار هم در این سوگندنامه بهش اشاره شده عدالت هست. ببینید، ما در بحث کادر درمان و در مبحث فرایند درمان باید بتونیم، یعنی باید این توانمندی رو داشته باشیم، بدور از هر نظر شخصی و بدور از هر وابستگی و به گروه، ارزش و یا باور گروهی، باید بتونیم بر اساس نیازمندی‌های فردی و نیازهای ویژه اون فرد فرایند درمان رو پیش ببریم. و در هر زمانی که اگر ارزش‌ها و یا باورهای گروه خاصی و یا با نظرهای گروه‌های خاصی بخوایم فرایند درمان رو انجام بگیریم، اینجا نقض حقوق فرد بیمار هست و نه تنها نقض حقوقش هست، بلکه براش آسیب‌های چندگانه ای هم به دنبال داره. و این مسئله‌ایه که من فکر می‌کنم در تمام این مدت عدم رازداری و عدم بودن عدالت در فرایند درمان فعالین سیاسی ما بسیار به صورت واضح و روشن دیدیم. ولی یک نکته‌ای که بهش اشاره کردید، من می‌خوام یک توضیح کوتاه بدم. اتفاقا در همین چند مدت پیش یک گروه بسیار زیادی از روانپزشکان، روانشناسان، پزشکان داخل ایران بیانیه‌ای رو دادن مبنی بر این که به حمایت جمهوری اسلامی و حکومت درخواستند و علنا اعلام کردند که درسته که خب این مسئله تخصصی هست، ولی ما در کنار خواهیم بود و این نابهنجاری‌های جامعه رو باید از بین ببریم. من زمانی که این بیانیه رو دیدم، دقیقا شما هم در مستندتون به خوبی از بهش نشون دادید، زمانی که در شوروی سابق این اتفاق افتاد، یک برچسب ننگین و یک تاریخ ننگینی رو برای جامعه روانپزشکان آن موقع به دلیل همدست بودن با حکومت داشت. من فکر می‌کنم در تاریخ جمهوری اسلامی قطعاً این مسئله هم ثبت خواهد شد و در تاریخ ما ثبت خواهد شد که این روانپزشکان، روانشناسان و پزشکانی که به عنوان روانشناسان و حکومتی و اسلامی در کنار یک حکومت مستبد و تمامیت‌خواه ایستادن، قطعاً قسمتی از بخش تاریخ ننگین ما در این زمان خواهد بود. چون قطعا همه ما درمانگران میدونیم که انگیزنه‌های روانی، کشوندن این انگیزنه‌ها به فضای اجتماعی و
عدم حمایت روانی از افراد این چنینی چقدر میتونه برای اونها آسیب‌های چندگانه و آسیب‌های طولانی مدتی برای اونها داشته باشه، چه بسا نه تنها سلامت روان اونها رو بلکه سلامت روان اجتماعی رو هم بسیار به خطر بندازه و این میتونه یک هشدار بسیار و یک زنگ خطر بسیار جدی برای جامعه روانشناسان، روانپزشکان و پزشکان در ایران باشه. بسیار متشکرم از توضیحات شما. در صورت بسیار از توضیحات تک تک شما مهمانان عزیز این برنامه تشکر میکنم از حضورتون. خانم فائزه حاجی حسن، دکترای حقوق از آمریکا، خانم فروغ شیخ الاسلامی، وکیل دادپای دو دادگستری از ترکیه، و خانم سبا آلاله، روان تحلیلگر سیاسی از ترکیه. از حضور تک تک شما بسیار متشکرم. بحثی است که بسیار به نظر من اهمیت داره، چون چند جانبه میتونه اونو بررسی کنیم و اون چیزی که بر دوش مردم ما هست، آگاهی که بر دوش مردم ما هست که بتونن به درستی با مسائل در واقع بیماری های روانی یا اختلالات در واقع روحی روانی، چیزی که موضوع هست، برخورد بکنیم، اینقدر آگاهی داشته باشیم که اینا خشم اعتراض مردم ربطی به اون مسائل نداره، و نگذاریم که نهادهای امنیتی، وزارت اطلاعات و حاکمیت از این سوء استفاده کنن. از شما شنوندگان و بینندگان عزیزم بسیار سپاسگزارم که تا این لحظه با ما بودید. روز و روزگاری خوش برای تک تکتون آرزو میکنم.